امروز وضعیت فرق کرده است. امروز جمهوری اسلامی ضربه خورد. وا ویلا وا ویلا، خاک بر سر، خاک بر سر ما، خاک بر سر، خاک بر سر ما، خاک بر سر ما، خاک بر سرا که این همه داریم اینجا پا در هوا. خب سهم ما این نیست لام از سوا. امروز وضع ما اینجوریست. اینا ضعفه، اینا ناتوانیست. خاک بر سر، خاک بر سر ما. بازم که خبر رسید داری گریه میکنی، یه ساعت پیشت نبود داری سکته میکنی. این که گریه نداره، یادت بیار یه روز منم اینطور بودم، واسه گریه میکردم یهو اینجور شدم. حالا همه چی برعکس داره میاد سره، چیه از حرفم خیلی میاد بده. آخر روزمون آخرش بد بود یک سره، گفتم شاید خوب شید بذار یکم بگذره، ولی فرقی نکرد همه چی نفرتی شدش. الانم که واسه درس عبرتی شده. خاک بر سر، خاک بر سر ما، خاک بر سر، خاک بر سر ما. جمهوری اسلامی رو سردرگم کردن.